ما امروز به یکی از زیباترین شهرهای افغانستان آمدیم. دوستای زیاد کوشش میکنن که سواری پیدا بکنن برن. حالا برای من بگین که کرایه راه از اینجا تا کابل چقدر است؟ از اینجا تا کابل دیگه تا دی کابل اگر میری پلیس چرخی را 300 روپیه میگیره. امی دریای که است؟ امی دریای سرخ روانه است. کلا سرخ میگیره. او سونه دریا است، این سونه دریا. نه این سونه دریا است. یا خوراک جگر قیمت په جلال آباد څومره ده؟ یا خوراک جگر یا ډوډۍ سرسل لبه. تازه جگر. په جلال آباد باندې لږ قیمت ده، په کابل ډیر ارزان ده. کابل که ارزان خدا ته. کاروبار و بزنس شما در اینجا؟ میگه کارم میچلانه. در جلال آباد رکشا زیاد نیست؟ والا زیاد است دیگه. بسیار خوبیش از باز. واه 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 واه. پنیر شور. پنیر شور کم شورش هم است. خو رقم است. رقم است. یک سکن مازش. حال شما جگر باز چند قسم پخته میکنین؟ همراه تخم و گپام جور میکنین یا نه یگان چی میگن فرمایش اسپیشال که باشه؟ او با فرمایش داده کس کار رقم فرمایش بده مشتری و مدلش کار میکنه. 5 سال میشه ورزش میکنه. از مسابقات بگو مسابقات داشتی نداشتی؟ شاتم یا دزدونات بود یا نه دیگه دنینگه ولایت نگران کدی میشه یک 12 دا تاره کدی میشه. حساب خیلی کدوم است؟ 6 تونه از طرف 7 هست. از این طرف 6 تا از طرف 7 و گولایی چقدر است؟ گولایی والا خیلی است. نمیدونم بیزا. خب سلام و صبح همتان بخیر. خدا کنه که خوب باشین، سلامت باشین. با یک گزارش ویژه دیگر و با یک گزارش دیگر شما عزیزان همتان خوش آمدید میگم. ما امروز به یکی از زیباترین شهرهای افغانستان آمدیم. امیل اعظم در شهر زیبای جلال آباد آمدیم. در شهر ننگرهار همیشه بهار آمدیم تا ای که یک روز از زندگی خود را در این شهر زیبا سپری بکنیم. یک روز را با مردم مهمان نواز جلال آباد باشیم و از زندگی و از روزگار و از اینمی موضوعات قصه کنیم و صحبت. در جایی که ما هستم اینجا را چوک مخابرات میگن و یک سایه بسیار پر جمعیت است. تعداد زیادتر وطندارای ما در اینجا کار میکنن. اجزای زیاده در اینجا دکان دارن، دوستای زیادی رکشا دارن و همه دیگه صبح وقت از خانه بیرون شدن تا ای که کار کنن، یک لقمه نان بدست. ما هم خواستیم که در صبح وقت مهمان مردم جلال آباد خود باشیم و ببینیم که در غذاها از طرف صبح چی پیدا میشه در شهر جلال آباد و از وطندارای خود مصاحبه داشته باشیم. خب ما همیشه در گزارش‌های شهری خود کوشش کردیم دوستا که زیبایی‌های شهر را به تصویر بکشیم، مشکلات مردم را به تصویر بکشیم و همچنان با جوانان و وطندارای ما صحبت میکنیم بعض استعدادها را پیدا بکنیم. خب عزیزان، ما فعلا در چوک یا در نزدیک چوک مخابرات هستم. سرکی که در این دست راستم است میگن که این سرک رفته به طرف سرک چی گفته بودن؟ نامش یادم رفت. سرک تلاشی میگن چی میگن به این نام است ها. و سرک های دیگه که به اون طرف از دوستان اون طرف همکار ما با تصویرش میگیرن میگن میره به طرف پل بیسود و همچنان دیگه قسمت های شهر جلال آباد که ابی لحظه نامه هست میشه من فراموش شد. خب بیایید خیر بیاییم که صبح را با مردم جلال آباد آغاز کنیم.
یک چیز را که شما بیشتر میتونین پیدا بکنین در شهر جلال آباد او رکشا است و جوانای زیاده یا دوستای زیاد ما با امی رکشاها کار میکنن و نفقه فامیل خود را پیدا میکنن. و یک گپ دیگه که بسیار خوب است و است که کرایه رکشاها خیلی کم است یا کرایه موتر دیگه گفته نمیشه. همین موتورسیکل‌های کوچک گوییم یا سیتیرهای کوچک همیشی است که با کرایه بسیار کمتر هموطنان ما را انتقال می‌کنند. و یک چیز دیگه که بسیار جالب است در این ریکشاها اگر دوستان متوجه شدید بعض رفیقا بسیار شعرهای جالب نوشته میکنن، عکس‌های جالب جور میکنن، حتی بعض وقتا با بعض رنگ‌ها حکاکی میکنن. السلام علیکم، صبح شما بخیر. بخیر هستین؟ نامتون چی است؟ نام عبدالقیوم. عبدالقیوم، خودت فکر کنم مسئله است یا درس میخونی؟ بله مسئله است. در کجا درس میخونی خودت؟ در ننگرهار پانتون. در پانتون خود ننگرهار؟ بله. کدام رشته رو میخونی بخیر؟ من رشته ریاضی را در 15 ساینس. رشته ریاضی در 15 ساینس. سال چندمتون است؟ از ما را سال اول است. سال اول است. بله. خب آرزوی موفقیت برای خودت دارم. زنده و سلام. خودت هم مثل دیگه وطندارای ما صبح را چگونه آغاز کردی؟ بسیار زیبا آغاز کردیم. خب خودت وقتی صبح بیدار میشی اول چی کارا را انجام میدی؟ من خودم که صبح طرفای زنم 4:30 بجه که بیدار میشم و ادای نماز میکنم و بعد از باز تلاوت قرآن کریم. برو بخیر میکنم. خب دوستای عزیز همین لحظه خب دوستا بسیار زیاد شکر از شما. همین لحظه هم کسایی که مسئولیت دارن مثل ترافیک اونا هم آمدن تا کار بکنن و شما منصوبین ترافیک ننگرهار را میبینیم که همین لحظه به خاطر باز کردن جاده و اینا کار کرده روان هستن. بیاین که امروی دوستای صحبتشون یاد اونا رفتن. بیاین که بدریم به طرف سرک تیجاس میگن که میره به طرف افغانستان بانک. شاید صبح را ببینیم چی پیدا کرده میتونیم در شهر زیبای جلال آباد و چی نوش جان کرده میتونیم. در راسته بانک و همچنان در سرکی که به طرف بانک میره در اینجا یک لاین هم وجود داره. دوستای زیاد کوشش میکنن که سواری پیدا بکنن برن. چی گپ است؟ سلام. خوب هستین بخیر سلامت؟ اینجا لاین دارین عدد دارین چی دارین؟ اینجا لاین داریم دیگه عادی کابل است. خب حال موتورات نیست باز اینجا؟ والا موتورا را دیگه در پارکینگ استفاده میکنیم اینجا ترافیک نمی. به خاطر از اینکه در شهر بی‌بارک نشه یا مشکل ترافیکی پیدا نشه موتورا در پارکینگ است. از این خاطر دیگه موتورا در پارکینگ استفاده میکنیم که اینجا چوک بند میشه دیگه بیروبار جور میشه. این عده شما از سابق است یا نو جور شده؟ والا این از سابق است از وقت نجیب است دیگه. خب دوستایی که باز میخواین برن کابل اول میاین به اینجا. اول به اینجا میاین. من نفهمیدم امی دریورا چرا کشگیر داشتن؟ والا یا دیگه پشت سواری کشگیر داره پشت یگان پارسل امانت که کسی روان میکنه کابل دیگه پشت ازودی. حالا برای من بگین که کرایه راه از اینجا تا کابل چقدر است؟ از اینجا تا کابل دیگه تا دی کابل اگه میری پولیس چرخی را 300 روپیه میگیره و اگه تا پل محمد خان میری دیگه 3,500 روپیه راست و اگه کس بخواد که از امی کابل بره تورخم یا اول اینجا به یا از اینجا تورخم بره چرا؟ نه از اونجا راست میره تورخم میره. باز کرایه چه قسم است اونجا؟ از پل چرخی تا تورخم 600 هم است 700 هم است. از کرولا 600 از 2000 موتور خودت چی است؟ کرولا است. کرولای چند؟ کرولای 97. 97. چند سال است کرولا امروز خودت است؟ 6 سال میشه. 6 سال شد. خب همیشه در میلان دیگه رفت آمد است؟ همیشه در میلان. برای دریورایی که در این لاین میان یا جوانای زیاد بچه‌کار میان پیام خودت من حیث یک دریور شهرها برای ما چی است؟ پیام ما است که بیادر دیگه کسی که از اینجا تا کابل میره باید بسیار از وسیله کار بگیره فهمیدی اگر 2 ساعت میرسه باید 2.5 ساعت برسه 3 ساعت برسه. یعنی هر چقدر آهسته تر بره خوبتر است. خوبتر است هر چی که آهسته تر بره خوبتر است. خب حالا برای من بود که امی دریورایی که در مسیر شهرها میرن معمولا باز بر از اونا معلوم است که کجا گلایی است کجا جمپ است چقدر جمپ داره این سرک و چقدر گلایی داره.
والا جمپ و گولایی را زیاد داره اما تونل از این طرف دیگه یک حساب کنی کدوم است؟ 6 تونل است از این طرف 7 هست. از این طرف 6 است از این طرف 7. و گولایی ها چقدر است؟ گولایی والا خیلی است. نمیدونم به حساب. خب حالا که شما آمدید صبح وقت به اینجا زیادتر صبحانه در اینجا چی پیدا میشه به خاطر نوشجان کردن؟ برای چی؟ برای غذای صبح چی زیادتر مزه‌دار جور میشه در جلال آباد؟ دیگه نمیشه یک برنج است دیگه یخنی مرغ است و این چیز شیر پراته است. شیر پراته است اینا چیز. خدا کمند نکنه بچه بخیر باشید. دوستان عزیز امروز یکی از دوستای صحبت کردیم که اونا دریور هستن و در مسیر شهرهای کابل جلال آباد کار میکنن. ببین دوستا که کم کم بریم به طرف جاده سرک بانک. لالا سلام. سلام شه صبح بخیر. تاس خوشحال جوړی بخیر. تاسو نوم څه شته؟ انور الحق. انور الحق. ته دلته صرافي کوي؟ او ډیر کوچنی نه په دې کار باندې. ولی نه. خب کدام پیسې کدام کشورها پیش خودت است؟ ما سره په حال پاکستانی کلداري دی او ډالر دی. دا خو د عربستان پیسې دي همداسې د سعودیه ده. ما ته اوس وایي چې ډالر زیات شوی ده کم شوی ده څنګه شوی ده؟ ډالر کم شوی دی. څومره شوی ده؟ 2010 روپۍ دی. 2010 روپۍ؟ 7030 روپۍ. 7030 روپۍ. این نرخ دلار هم 6 ده. همداسې ده؟ کم شوی ده؟ او ښه کاروبار انشاءالله ښه ده؟ شکر الحمدلله. ما ته د امنیت په باره وایه چې اوس امنیت څنګه ده او پرون پخوا حکومت باندې څنګه و؟ ولا اوس هم ښه دی او پخوا هم ښه و. جلال آباد ډېر یو ارام ښار و په دواړو حکومت باندې. دواړه حکومت باندې ښار و. لیکن ډېر ښایسته ځای نه ده ننګرهار. ولې نه ښایسته خو دی. تاسو د کوم ځای د ننګرهار کوم ولسوالۍ مربوط یې؟ پچیرګام. پچیرګام دا چیرته ده؟ دا نږدې ده؟ تاسو زمین لرئ زراعتي زمین که نه؟ اول ته شته پچیرګام کې شته. څه شی پیدا کېږي د میوې؟ میوې زردالو دی، الوګاډ دی، مڼه ده او شفتالو دی. دا ټول ستاسو په زمینان باندې شته؟ او شته. دا څه وخت بیا پخه کېږي؟ بس داسې جوزا کې پخېږي. انشالله اگر خواست خدا باشه جوزا میایم باز بخیر به خاطر خوردن میوه. ډېر مننه بخیر. خو ماته دا وایي چې کله موږ داسې لاړ سو دا بیا چیرته ځي؟ دا داسې لاړ شه کمپونه دي لاندې. کمپونه و. موږ ځو. خب این قسمت اگر بریم پل بیسود میره. پلرزان السلام علیکم. علیکم سلام برادر خوب. خوب هستین بخیر سلامت جان شما جور؟ از این مسابقه دارا معلوم میشین. خوب برادر. نامتون چی است؟ امان الله بسم الله. امان الله بسم الله. خانه کجا است؟ خانه در سخرود. خانه در سخرود. مگم سخرود هم بسیار جای مقبول است. خوب جای است. نزدیک مرز هستین؟ نزدیک مرز است. یگان تک میشه یا نه؟ نه سخرود بال است کی طرف. خب امی دریای که است؟ امی دریای سرخ روان است. کل سرخ میشه. او سون دریا است این سون دریا؟ نه این سون دریا است. سرک پخته. خودت هم صبح وقت برآمدی به خاطر کار کردن؟ اولادا کار نمیکنن؟ اولادا والا میکنه خواست مزدوری گای است و گای نه دیاری مار است این وام نمیکنه. خب با وجود که پدرجان اولادم داره میگه نه من باید کار بکنم. همراه اولادا بازی بکنم. کنه کدام خب یا فشار بالا میشه تقریبا ما پیش میشه. یک ورزش است برام. هم ورزش است هم یک تفریح است. تفریح است. خب در روزانه از صبح تا شب چند کار میکنه؟ یار گای 200 میشه، گای 1.5 میشه، گای 80 میشه، گای 300 برابری است دیگه. پس گم گشتن است. بعض مردم میگن که بریم کابل، در کابل کار است. در ننگرهار نیست. هیچ اینال این گپ شما چقدر قبول میکنید؟ که آدم کار کنه هر جای کار است. خیلی ببینید. که کار نکنی جایم کار نیست. هیچ جای کار نیست. که خواب کنی کار نیست. خیلی ببینید. حالا شما که صبح وقت بیرون شده چای صبح نوشجان کردین یا نه؟ در خانه خوردیم. کل چیز تیار آمده؟ تیار ریدی آمدیم برش. خوب آمد ریدی آمدیم؟ ریدی آمدیم برش. کار چی که بار باشه چیز باشه میبرم. بعد از اون دوستا در صبح وقت بیرون شدن میگم ما دیگه کل آمادگی را صبح برام در خانه گرفته بودن نان خوردیم ما تایت آمدیم با کار. تایت آمدیم. میمونم ما میشین. که ما بیا برو تر بود خوش بود. شو بانجان بردیم بیا سرت میخورم خوب به اشتیاق. بانجان سیاه یا بانجان رومی؟ بانجان سیاه بانجان رومی. خوره. بولانیش میدم تا هم تفاهی میدم. والا اینش خوش بخواه. اگه کابل نرفتیم میاییم.
بخیر باشه. خداحافظ شما پدر جان، سلامت باشه. خب عزیزای دل، سپاسگزار تمام شما دوست‌ها و عزیزای هستم که همین لحظه بیننده گزارش و برنامه ما هستم. بیاین که بریم پیشتر ببینیم چی گپ‌های تازه رو میتونه پیدا بکنیم. این توتای زمینی میوه همه چیز است. ها دوستان، همین لحظه ما در یکی از سرک‌ها و جاده‌های ننگرهار هستیم و کسی که اینجا رستوران داره یا جوس شاپ داره بسیار منظم اینجا جور کرده. لالا سلام، اینجا چی نام داره؟ دتا نومسی شده؟ سلام. پاکیزه جوس سنتر. نه ده خب پاکیزه ده. دلار نومسی شده. خرواله استرک؟ خرواله مخو. ما همین لحظه دیگه نزدیک شارواله هستیم. بیاید که بیشتر بریم ببینیم که چی گپاست در اینجا. سنگه لالا ده. لالا جوریه؟ جگرونه تیار ده که نه؟ بیاین که امی اول وطندار ما که جگر فروش هست از اینا رو بگیریم. السلام علیکم. و علیکم السلام. تاسو انشاءالله جوړی. شکر دې الحمدلله. تاسو نوم څه شی ده؟ ذبیح الله. او تاسو په کوم ځای باندې دا دکان لري او دا کاروبار کوي؟ دا د ننګرهار ولایت ښاروالۍ ته مخامخ. ښاروالۍ چیرته ده؟ ښاروالۍ مخامخ ورته. تاسو ښاروالۍ مخامخ افغانستان باندې. او دا سړک نوم څه شی ده؟ دا سړک همدې ښاروالۍ ته دی مخابراتو چوک. این سړک هم سړک مخابرات و هم سړک ښاروالۍ برش میگن. څومره کال کېږي چې تاسو دلته جګر پخوئ؟ ډېر وخت کېږي او درې څلور کاله کېږي. درې تر څلور کاله کېږي. او درسونه خلاص کړي ده که نه؟ چې درسونه خلاص کړي ده که نه؟ ولا درسونه په نیمایي کې پاتې. دا کار خو خراب شوی ده که نه؟ بس نو مجبوری و نه. خب رفیق ما دوستا در اینجا جگر آماده میکنه و ببینید چقدر منظم چوکی‌ها را منظم چنده تا اینکه وطندارا بیان صبح وقت نان نوشجان کنن. خب ما ته دا وایي چې یو خوراک جگر قیمت په جلال آباد څومره ده؟ یو خوراک جگر یو ډوډۍ سره سل لبه تازه جگر. په جلال آباد باندې لږ قیمت ده، په کابل ډېر ارزان ده. کابل که ارزانه خدا ته. میگه جگر با یک خوراک جگر همراه یک دانه قیمت 100 افغانی است. همداسته ده؟ همداسته ده. در کابل فکر کنم 30 افغانی یا 40 افغانی است. کابل خو کله کله راځي کنه؟ راځم خود دا شی مالته نه دی خوړلی. خو ما ته دا وایي چې جگر په ننګرهار ډېر مزهدار ده که په کابل؟ فارسی میفهمه؟ این تو بگو بدر که ما بزرگ پشتو گفت زدم هستم. خب لالای ماست. بیادرم. بیادر کلان است؟ کلانه. شما خوب است انشالله؟ صبح شما بخیر باشه. صبح بخیر آغاز کردین انشالله. الحمدلله. همیشه دیگه شما وقت مین که برای مشتریایتون جگر آماده کنید. بله ما وقت به میایم کجا قصابم خوب تازه جگر بگیریم، خوب شای بیاریم، سر مشتری سودا کنیم. حال شما در یک روز چند کیلو جگر میفروشید؟ روز از دیگه بازار دیده 4 هم برای 5 هم 3 هم. خب یعنی معلوم نیست دیگه. معلوم خو اندازه ما 4 کیلو روزانه میاریم دیگه. جو باز زیاد و کم بازار دیده کار است. حالا مثلا امروز ما اومدیم 3 نفر ما یک 3 خوراک جگر بخوریم باز کم زیاد خو نمیشه برای مشتری ها. نه خو بازار ده کسی او مشتری خود ماست. مشتری دارم، بسیار مشتری دارم میاین. خود دیگه بازار است. عربی مردم هم نان میخوره هر رقم. این رقم باز اگه کس زنگ بزنه که برای ما یک خوراک جگر روان که پارسال کو یگپام بازار یعنی خدمات دلیوری. بله یگپاس روان میکنیم. شمسترین مارکت است دیگه بالا مارکت ها و تاقا میبرین زنگ میدن شماره کتشان است میگه برای یک خوراک 2 خوراک روان کن. خب حال شما جگر باز چند قسم پخته میکنین؟ همراه تخم و یگپام جور میکنین یعنی یگان چی میگن فرمایش اسپیشال که باشه؟ او با فرمایش داده کس کار رقم فرمایش بده مشتری و مدلش کار میکنیم. خالی جگر بطلبه، رومیدار بطلبه، که مغز میکس بطلبه، ساده بطلبه که چه قسم مشتری طبیعتش باشه اونم قسم با طبیعت مشتری جور میکنیم. بسیار خوب بسیار خوب. این لالای ما دوستان می لحظه جگرها رو هم چی میگن از پلاستیک کشید. این دیگه چی میشه؟ حال ټوټه میشه؟ یالا ټوټه میشه. خب این رو باید چقدر جور کنی که خوب صحیح پخته شود؟
اینک اندازه پخته میشه. خوبش بالا. خب بسیار زیاد شکر. زنده باش. در کار بارتان برکت. همچنان. ای سلامت باشید. اگر وقت بود باز میایم یک جگر هم میخوریم پیشتان. جای خودت از بچه‌شون. خدا کمت نکنه. خب دوستان عزیز بیاین که ما شما هم پیشتر بریم ببینیم که دیگه چی گپ در ننگرهار زیبا. خب دوستای عزیز ما در سرک شمس الدین هستیم. همدست ده. شما خوب هستین؟ الحمدلله. استاد نوم چیه دلاله؟ من نوم سبحان الله. فارسی پویش لک. او پوی. خب بسیار خوب. در اینجا کار میکنین؟ در اینجا کار. چی از کاروبار و بزنس شما در اینجا؟ میگه خرم میچلانه. در جلال آباد رکشا زیاد نیست؟ والا زیاد است دیگه. و یک ذره خوبم است. خوبم است که در شهر جلال آباد خوب میگه. خیلی بینیم. ما صبح وقتی که از کوچه بیرون شدیم در فکر ازی بودیم که خب موتر اگه پیدا کنیم ما را چه قسم خواهد بود. امی برا آمدیم که در سر هر کوچه یک رکشا است. بسیار خوب است. مردم چیز خوبه. لیک خلکو ته سانتیا برابرۍ په دې باندې اقتصادي هم دي که نه هم اقتصادي ده هم ځوانان په کار ده په کار باندې مصروف یک گپ خوب دوستای است که جوانا به کار هستند و دیگه ای که اقتصادی است اقتصادي است تاسو د یو نفر نه څومره کرایه اخلي نو هغه حدود او ټاکلي که نه اوس لکه کونړ اډې پورې ځي ما هغه 10 افغانۍ کرایه ورکوي اگر ما بخوایم با اینی رکشا بریم به طرف تورخم هم میرین باز یگانه میره چرا نمیره مقصد که پیسه بود هر چا میبره او کرایه سوره ده لدی زین تورخم ته خودو بیا سپیشل زی لینی دی نوړي کنه دا سوی درباز دی درباز باندې سپیشل زی نو بیا جوړ احمد خپلم ځوانه کې د شاسم دی ویسی میگو دیگه باز رب به جوانی خودت میگیره که چقدر کرایه میدی خب کاربار دیگه ان شاء الله خوب است الحمدلله وضعیت امنیتی چطور است در نگران الحمدلله بسیار زیاد خوب است هر طرف دیگه بگم مشکل نیست خب حالا در چای صبح مردم ننگرهار چیز زیادتر نوشجان میکنن که ما هم نوشجان کنیم چای صبح تخم میخورن یگان پنیر میخورن شیرچای میخورن این چیزا خب حالا اینجا کدام غذای مشهور دارین که ما نوشجان کنیم چرا ما دفعه برو یک اول بگیرم سلامت باشید خب دوستان عزیز بیاین که ما شما هم بریم یک بار ببینیم که در چای صبح در جلال آباد همیشه بهار چی پیدا کردن میتونیم استاد سا چی خوب یک پراته پخته کردن بسیار پراته مزه‌دار است قیمتش چند است قیمت به سودا پراته 10 روپیه تاس جوړی ان شاء الله تاس خو جوړی ان شاء الله ها اینا فکر کنم در اینجا دکان پراته دارن کار میکنن کاربار خدا استاد شکر الله او اساس آدرس دلته سشي نوميږي ادم خان کبابي ته مخامخ ادم خان کبابي ته مخامخ دلته څه شیان پیدا کیږي دلته موږ سره لاهوري چولې پیدا کیږي سپیشل دودھ پتی پراټې کړای دال ماش کړای لوبیا ته هم سبای کې خلاص دا شولې چې د پاته ده کنه خلاص شوی ده شتا هغه مخ ځای کې ها مګر در اینجا دوستا دودھ پتی است چوله پاکستانی است پاکستانی اساس نوم څه ده مونږ نومان مليان او مشهور په ذکریا د پهلوان باندې د هوټل مشهور دی ذکریا جان یا ملیار هم یک ورزشکار است هم رستوران دار دا سر رستوران ده هو دا یو خپل رستوران ده څومره کال کېږي چې ورزش کوي یو 15 کال کېږي 15 کال کېږي پرې خلک مشکلات پهلواني کوي پهلواني او د شبګکان کوي ما سره نه ته هم میگه ته خو میمون هستی که میمون ما نمیخوام کاربار دیگه ان شاء الله خدا شکر دې الله باندې دلته زمونږ ډېر مشتریان د کابل نه لوګر نه کندهار نه خوست نه کله چې ژختر شي یا مثال ژمی شي بیا ټول راځي دلته موږ سره چیرس کی بس بیا ایستځي کونړ او نورستان طرف ته چکر ته بیا هلته ځي حالا کم وقت چکرم شروع شده حالا گرمی است نمیانه که می گرمی که خلاص شو با آدما شروع میشه با میای چکر ما امروز یک دوستم صحبت کردم گفتم که هوای جلال آباد گرم است بیادر تو هنوز در زمستان آمد هنوز یخ است گرمی ها بعد از شروع میشه گرمی از بعد شروع میشه 2 ماه میشه بعد جوزا و سرطان دو خیلی زیاد گرمی میشه استاد ذکریا اینجا خب پراठه است دیگه یوجی چی است اینجا بیا خیبر ما نشان بده استاد ذکریا که ما دوست داریم که یک دفعه ببینیم اینجا دیگه دودھ پتی است شیر وطنی است یا پودری است وطنی نه پودری نه شیر وطنی
خب ما والا یک ذره یک ناوقت آمدیم قیماق خلاص شد. قیماق هست ولی تازه را جمع کردیم زکاب برابر میشه. شیر بالا کردیم. شیر جوش میتن باز قیماقش میگیره. باز قیماقش که بگیره باز سر جمع میکنیم جمین دادیم کسی که میایه دای پلتاش میندازیم باز میکنه. اوسو زیگرا دلیلی که خودت قهرمان هستی ورزشکار هستی خیلی دیگه این شیر قیماق همین چیزا است دیگه. این همین چیز هست. خب 5 سال میشه ورزش میکنه. از مسابقات بگو مسابقات داشتی نداشتی؟ شاید در زونات بود یا نه در اینجا در ولایت ننگرهار کدیمش یک 12 تاره کدیمش خالی تمرین ایلا دادیم زیاد وقت میشه که 2 سال میشه که تمرین ایلا دادیم اینجا کاروبار میکنیم غریبی میکنیم بس که تمرین هیچ چیز نمیشه نه. یک دلیلی که جوانا از ورزش از تحصیل میمونن موضوع اقتصاد است. اگر اقتصاد خودت برابر می بود اگر کاروبار خوبی اعلان میکنیمش در 2 تیم میریم در 100 دیگر مگه مسازگری ما وارد تا یک ذره چاق شدی یگان دوش کو یگان ورزش کو اگر نه باز شروع میکنیم بخیر پلان گرفتیم شوی زیاده پارک دوره رو شروع میکنیم باقی تمرین شروع کنیم با اون نمیشه میره ان شاء الله که ورزش رو باید شروع کنی. خب کم شوا کم حالا ما که صبحانه آمدیم صبحانه خوردن خودت برای ما چی پیشنهاد میکنی؟ چوله بخوریم؟ دل تو است که اونا میخوری یا میخوری پراتا تیار است. پراتا مال خیلی پراتا هم را یک شیر برد که بخوریم مزهش رقم است. ما همینجا دیگه منتظر هستیم. بیاین دوستای عزیز ما شما هم 3 نفر. خب در ولایات معمولا دیگه رستوران ها به این شکل است. خب پهلوان دیده ما علاقه‌مند به لبنیات شدیم. بیاین که یک شیرچای ننگرهاری بخوریم که بعضش چند است. صبح را در ننگرهار با بسیار یک انرژی بالا آغاز کردیم دوستا و حالا دیگه وقت عزیز که خب طبعا وقتی که ما مصاحبه میکنیم وقتی که در جریان ثبت گزارش و برنامه باشیم انرژی منفی میشه. حالا دیگه وقت ریکاوری است یا وقت دوباره گرفتن انرژی است. خب در افغانستان هر جایی که ببینین لبنیات حرف اول هم است و اینکه بهترین شیر بهترین غذای صبحانه در افغانستان نازنین ما در کوچه و پس کوچه‌ش است. و ها جایی که ما هستیم یا جایی که ما آمدیم پیش پهلوان خوب یک شیرچای داره. خب و همچنان پراتای مزه‌دار. ببین که دفعه بخوریم مزه غذا رو ببینیم چه رقم است. و ها بر ما چوله هم آوردن چون ما برشان گفتیم که همون بهترین غذاهایتان بیارین. چوله را برای ما همراه با چتنی است. چی است آوردن؟ چتنی است و همچنان شیر و پراتا. ببین دوستا که دفعه بخوریم مزه چه رقم است. شیر و پراتا بسیار عالی است. ببینید دوستای ببینیم چوله چه رقم است. قد نکو ببین. من نمی‌فهمم اگه شیرینی هم روی شوری بخوریم مریض نشیم. بسیار مزه‌دار. خب ایزا برنامه ما گزارش ما ادامه داره. شما ایزا بیننده باشید تا ما چای صبح را نوشان بخوریم.
دوستان عزیز، تشکر از اینکه بیننده گزارش ما از یکی از زیباترین شهرهای افغانستان جلال آباد زیبا است. خب هنوز هم ما در جلال آباد هستیم. امروز هوا نسبتاً سردتر است نسبت به ماهای قبل. میگن که ایمان نسبتاً سرد است. استاد سلام، خوب هستی؟ بخیر سلامت؟ چی خوب پنیرایی را آوردی ماشاءالله. خوب هستی؟ جور خوش ان شاء الله. خیر آمدی. سلامت. خدا معرفی کنین برای دوستای ما. اسم ما سید عاصم، باشنده شهر جلال آباد. دیگه میجا دکانداری میکنیم. لالا عاصم چه وقت میشه که دکاندار هستی و دکان داری؟ دکانداری خو از ما زیاد فوق میشه برادر. یک 18 سال میشه. همیشه مسئول کار هستی. و آدرس هم دیگه آدرس هم مشخص بساز که دوستا بیان پنیر بگیرن. آدرس هده شوا شهر جلال آباد، روبروی آدم خان کبابی. روبروی آدم خان کبابی که آمدین لالای ما را پیدا بکنین، پنیر شور بخرین. بسیار پنیرای تازه و پنیرای در نور، پنیرای شوا. پنیرای خود خوب جلال آباد است. پنیر جلال آباد. در چی گفتین؟ در نور. پنیر در نور شوا. اونجا حتما مردم مالدار هستن. میزارات و چیز زیاد هست که داخل. میگن پنیر شور بسیار قوی است. خوب چیز است. خصوصا در گرمی. بخاطر عرق خوب است. ما یک ذره خونگرم و مستم، باز مرا دیگه گرمی دیگه تحمل کردن نمیتونم. خوب خیمه باید دیگه از این استفاده شو خوب است. یک توتا که ببینیم مزهش چرا و اینا برای ما کیلوی چند است؟ قیمتش چقدر؟ مختلف است برادر. از 300 گرفته تا 400 دیگه بسیار خوبیش است باز. واه پنیر شور. پنیر شور کم شورش هم است. خو رقم است. رقم ما یک سکن مزهش. چرا؟ دوستا میگن کم بخوری. نه مهم با دوشتین میسازه. نه نیست، خوب است. او بخوری که خوب است. فایده داره. خب نه مخکې فروشات خوب است؟ خوب است شکر فضل خدا است. زیادتر از وضعیت امنیتی بر ما بگو. وضعیت امنیتی منطقه چطور است؟ بیخی نرمال، هیچ مشکلی نیست. تا چند بجه شب هستین کار میکنین؟ تا 9 بجه شب، 10 بجه شب. بیخی خیر و خیریت است. پیام برای رفیقا و دوستای ما که از افغانستان دور هستن چی پیام داری؟ چی گفتنی داری برشان؟ پیام می است که برادر شب روز سان خوب سپری شوم. خوش و آرام باش. خوش آرام باشه بیخی. بخیر سلامت. حال قیمت از چند است؟ اینا دیگه خوبش است. کیلو 400 است. کیلو 400 است. کیلو گی فروخته میشه. حالا ما که خورد گرفتیم این چند میشه؟ او چوشک حلال است. او چوشک حلال است. او بدر چوشک حلال بدی خلاص میشه کنه. مشکلی نیست. بسیار تشکر شما. بخیر باشید. قربان شما. مزهش خوب مزه‌دار است. خوب مزه‌دار است. دوستان میگن که کم استفاده کنید باز تشنه نسازه. خب ایشای دل. هنوز هم ما در شهر زیبای جلال آباد هستیم و در اینجا یک کبابی بسیار مشهور است که کبابی آدم خان است که حالا چون وقت چاش نیست باز انشالله اگر ماندنی شدیم در شهر زیبای جلال آباد با چاش میموالشو نمیگیریم. تشکر از اینکه بیننده گزارش برنامه ما هستند. تشکر از اینکه همیشه ما را حمایت میکنین و همراه ما هستین. این بود گزارش امروز، برنامه امروز ما. تا برنامه بعد خدایار و مددگار همتان.